بالاخره هیئت حکومت افغانستان به بهسود رفت تا قضایای روزهای گذشته و به خصوص جنایت قماندان امنیه ولایت میدان وردک را بررسی کند. اما در این شب و روزها در بهسود چه گذشت و فعلا وضعیت چگونه هست؟ به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان، با سلام و وقت بخیر خدمت همه شما مخاطبان گرامی، برادران و خواهران نهایت عزیز که شما هم نگران هستین. میدانم من نصیر ماهدی هستم و میخوایم که تازه ترین جزئیات از بهسود به سمع شما برسونم. امی لحظه که من با شما صحبت میکنم تاریخ 13 دلو سال 1399 هجری شمسی برابر با 1 فوریه 2021 میلادی هست و ساعت هم 1:30 بعد از ظهر و وقت کابل هست. شما در جریان هستین از آن هموطن که هیئت دیروز سفرش به بهسود ملغا شد و اینا از میانه راه برگشتن و گفتن که وضعیت جوی خراب است و اونا نتونستن که پرواز ادامه بده و از سر جلیز برگشت به کابل و نرفتن. اما اعتراضات مردم هم زیاد بود. مردم نگران از این بودن که حکومت بودن پلان دیگه نداشته باشه، چون اصلا ما نمیتونیم به این حکومت اعتماد داشته باشیم به خاطر که در گذشته ها ثابت کرده. در هر صورتش بعد از او در بهسود هم وضعیت آرام بود، کدام اتفاق خاصی رخ نداد و فعلا هم تعداد زیادی از مردم از سراسر افغانستان به خصوص از کابل سفر به بامیان داشتن و قرار است که از اونجا هم بره به بهسود و دیدار با مردم داشته باشن و به نحو دلجویی از مردم بکنه که جنرال مراد هم رفتن. ما خبرش به شما دوستان عزیز لحظات قبل نشر کردم. هیئت هم مدتی کوتاهی میشه که سفر کرده به بهسود و رفته در اونجا و ما هم گفتگویی که با منابع رسمی داشتیم اینا هم تایید کردن که سفر هیئت شده و اینا به بهسود رفتن. در این میان ما میخوایم امروز چند نکته هم با دوستا به عرض برسانم. در نخست از ترکیب هیئت باید بر دوستان عزیز بگیم که هیئت شامل چه کسانی هست و اینا هدفش چی هست از این سفر و چی کار میخواد بکنه و داره چه صلاحیتی هست. دفتر شورای امنیت ملی ترکیب هیئت اینگونه اعلام کرده که جنرال عبادالله عباد معاون دفتر شورای امنیت ملی افغانستان در رأس هیئت هست. در کنارش معاون اداره مستقل ارگانهای محل معاون ریاست امنیت ملی افغانستان هست، عضو رئیس ارکان معاینت ارشد امنیتی، عضو شورای ولایتی، اعضای شورای ولایتی میدان وردک، البته مشاور رئیس جمهور در امور مردمی و متنفذین ولایت میدان وردک در اینجا هست. و این هیئت البته دیروز برگشت کرد ولی امروز سفرش شده. در کنارش برخی از بزرگان ما هم مردمی رفتن تا بالاخره در بهسود در کنار مردم باشه و جنرال مراد هم در سخنرانی که در بامیان داشتن به صراحت اعلام کرد که او تا چند روز در بهسود خواهند ماند و میخواد که در کنار بعضی بزرگای دیگه نظارت داشته باشه از بررسی های هیئت حقیقتیاب و اگر هیئت امو خواسته های مردم برجسته نکنه و حقایق برملا نسازه و بخواد که دوسیه سازی ها را ادامه بده اونا آرام نمیشنه و تمام حقایق با رسانه ها با مردم هم در میان بگذاره. به همین لحظه هم فکر کنم که تعداد زیادی از مردم از طرف بامیان به سمت بهسود هم در حرکت هستند. کلا البته مردمای ملکی است، دوستان تفاهم نشوه. شایعات را که برخی ها خواسته یا نخواسته دامن میزنه که گویا از نقاط مختلف هزارستان مردم مسلح طرف بهسود میایین، اینا حقیقت نداره. اینا در واقع یک نوع تهمت زدن هست و یک نوع خراب کردن وضعیت هست و میخواد که گویا ما مردم در تقابل با حکومت نشان بده، در حالی که ما مردم همیشه وقت از حکومت حمایت کردیم. دیشب شما هم سخنان فرمانده علیپور هم در تلویزیون طولو شاید شنیده باشین و او به صراحت اعلام کرد که ما هیچ گونه تحرک نظامی نداشتیم بلکه نیروهای امنیتی بودن که بالای مردم گلوله شلیک کردن و او خواهان بررسی قضیه بودن. پس در این صورت کسایی که خودتان در ظاهر هم فکر میکنین که حامی جنرال هستین و حامی مردم هستین با این خبرهای دروغی که نشر میکنین شما در واقع داعیه بر حق مردم از زیر سوال میبرین. لطفاً این خبرها را اگر شما هم میشنوین باور نکنید. خب ما البته در رابطه با هیئت هم بعضی‌ها میگفتن که واقعا رفته نرفته شاید نگران باشم. من معلومات را از آقای محمد هدایت پرسیدم و اونا نتونستن که تماس ما را پاسخ بده. برای ما پیام صوتی روان کردم. مسئول مطبوعاتی دفتر آقای دانش هست. موضوع دیگه ایره که ما جدا با اینا مطرح کردیم و مردم هم مطرح کرده ای هست که شما معاون رئیس جمهور هستین و از آدرس مردم ما در ریاست جمهوری معاون هستین. پس شما چی کار کردین؟ چهار این روزها کجا بودین؟ چی کردین؟ در این مورد هم کوتاه اینا پاسخ دادن. صدایشان ما هم پخش میکنیم که باز یک وقتی بزرگان نگه که شما رسانه ها یک طرفه قضاوت میکنید و صدای ما رو پخش نمیکنید.
سه گفتنی مشخص داریم برای شما. یکی که از نخستین دقایقی که متاسفانه حادثه تلخی روز جمعه در ولسوالی حصه اول بهزود ولایت میدان وردک اتفاق افتاد، جناب استاد پیگیر بوده قضیه را و تا امیال رم پیگیر هست. هر لحظه به لحظه با مسئولین مربوطه، با مردم از طرق مختلف قضیه را پیگیری میکنه و هیئت هم بر اساس فیصله بوده جلسه امنیتی که به ریاست جناب استاد روز شنبه گرفته شد. پس از جلسه امنیتی ساعت 7:30 که جناب ما رئیس جمهور در رأس بود، پس از یک جلسه صورت گرفت بین استاد و نهادهای امنیتی و همین هیئت در اونجا فیصله شد و هیئت دیروز متاسفانه به خاطر بدی هوا رفته نتونست، ولی امروز رفته. هدایت استاد هم بوده که هیئت یا از هوا یا از زمین از هر طریقی که میتونه باید به منطقه اعزام شود. یک نکته است. نکته دومی است که جناب استاد و مجموعه مردم خواهان حل مسالمت آمیز از این قضیه هست. به هیچ وجه تنش، درگیری، تقابل بین مردم و حکومت یا هر کسی دیگر در اون منطقه بین یک تقابل با نیروهای حکومت و نیروهای امنیتی به نفع نه مردم هست و نه به نفع نظام. به همین خاطر ما خواهان از هستیم که به صورت مسالمت آمیز حل فصل شود. نکته سومی است که هیئت یک هیئت با صلاحیت، یک هیئت با ترکیب بسیار خوب هست و هیئت است که گزارش‌هایی را که میاره انشالله مورد قبول همه خواهد بود. به او خاطر ما از هیئت هم میخواهیم البته که به قضیه به طور عادلانه نگاه کنه و قضیه را عادلانه بررسی کنه و مسببین قضیه را در واقع معرفی کنه برای رهبری حکومت. تشکر. خب این گپای آقای استاد هدایت مسئول مطبوعاتی دفتر استاد دانش بود، ولی ما یک نکته را همینجا میخوایم بر دوستای عزیز اشاره بکنیم و به خصوص برای دوستانی که در حکومت هستن از آدرس مردم ما این را بدانید که مردم نخواسته در تقابل با حکومت باشه و همین لحظه هم ما در تقابل با حکومت نیستیم، حکومت در تقابل با ما هست. این تفاوتش خیلی زیاد هست. یک وقت مردم در تقابل با حکومت قرار میگیره که میخزه مثل طالبان علیه حکومت، یک وقت دیگه دولت در تقابل با حکومت چی با ملت میخزه که قضیه شما در بیسود شاهد هستیم. خب اینال یک حرف دیگه هم من بر دوستای عزیز دارم. باز هم کسایی که تازه بالای فهمیدن اشاره میکنم که در بیسود فعلا وضعیت آرام هست. هیئت رفته، بعضی بزرگای ما از جمله جنرال مراد هم سفر به بامیان داشته، از اونجا به بیسود میره تا از کارکردهای هیئت هم نظارت بکنه. خواهان محکمه عادلانه کسانی هستیم که در این جنایت دست دارن و این شعار همگی مردم هستش. فرمانده علیپور هم در صحبت‌هایش همین موضوع در تلویزیون طلوع داشت که شاید دوستا هم شنیده باشه و بعدش به تعقیبش آقای محقق هم گفت که اگر در صورتی که قضیه عادلانه بررسی نشه ما با مردم تصمیم نهایی رو میگیریم. و جنرال صاحب مراد هم در بامیان ساعت پیش که سخنرانی داشتن هم امیر گفتن که ما از کارکردهای هیئت نظارت میکنیم، اگر نه حقایق بر ما نسازه ما تصمیم نهایی رو با مردم میگیریم. خب اینال خواهش من از تمام جوانا هست، خصوصا عزیزانی که در شبکه‌های اجتماعی فعالیت دارین، فعلا شما باید یک خواست بزرگ عمده داشته باشیم. خواست شما تحقق عدالت و محکمه کردن کماندان امنیه میدان وردک و عاملین این جنایت باشه. ببینید خواسته هایتان در حد قومی پایین نیارید. خواست شما خواست ملی هست. درست است که جنایت در بیسود خلق شده، ولی این نباید تنها خلاصه شه به مردم بیسود و مردم هزاره و مردم التشیع، بلکه خواست ملی همه شما باشه. امروز تمام بزرگان سیاسی با شما همصدا شده. حامد کرزی رئیس جمهور پیشین با مردم همصدا شده، خواهان پیگیری قضیه هست. رئیس پارلمان افغانستان خواهان بررسی قضیه هست. مارشال افغانستان جناب مارشال عبدالرشید دوستم پیام شمال از بیشتر منتشر کردم، اینا هم خواهان بررسی قضیه و حمایت از مردم هست و عاملین قضیه را گفته باید مجازات شود. ببینید این خواسته های شخصی یک گروه یک قوم نیست. پس این را باید حکومت و مسئولین بدانه، شخص رئیس جمهور باید بدانه که این خواست ملت افغانستان هست که در این مورد بررسی همه‌جانبه صورت بگیره. چون اینجا بر پای ما تهمت زده شده که گویا مردم ملکی را هم ما کشتیم، یعنی علیپور کشته و مردم خودشان سر ما تعرض کرده. قماندان امنیه میدان وردک دیروز فایل صوتیش برآمد. اینجا دو نکته اشاره میکنه، میگه که ما عسکر نظام هستیم و دو مکار نمیکنیم که موضوع قوم و صدمه میبینه. این آدم میخواد، البته خودش بعداً تاکید میکنه که موضوع قومی نیست، ولی وقتی که میخواد عجیب بود بررسی بکنه که مثلا ضرر به قوم ما نمیرسه و این معنی است که قوم خودش پیش میگیره، در حالی که
از همون قومی که خود جناب تعلق داره، بزرگای شامل از همسالا با ما مردم هست. عدالت میخواه. اونا هم میخواه قضیه باید بررسی شه و مردم به گلوله بسته نشه. صدای مردم پارلمان، وکلا در پارلمان اگه شما مردم شنیده باشین، همگی خواه نمی هست که حکومت باید عاملین قضیه رو مجازات بکنه تا قضیه قومی نشه. پس ما هم خواستیم شما عدالت باشه. در چنین شرایطی باید این رو محکم بگیرین، همگی از الف تا یا هر کسی که هستین باید عدالت تامین شود، قضیه درست بررسی شود، عاملین این جنایت باید به پنجه قانون سپرده شود. در ضمنش ما از مجراهای قانونی در بیرون از کشور، خصوصا در سازمان ملل متحد باید عریضه درج کنیم و شکایت درج کنیم تا این آدم باید مجازات شود و تحت پیگرد قرار بگیره و فشار سر حکومت افغانستان باید وارد شود. و موضوع مهم دیگه ای که ما در این شرایط دکله یک دیگه خو نچسبیم. کمکاری های کسانی که کمکاری کرده قابل توجیه نیست، بزرگان ما مسئول هستن، اما در شرایط کنونی باید وحدت خود حفظ بکنیم. اگر ما نتونیم در این شرایط فعلی وحدت خود حفظ بکنیم، این خواسته اصلی ما شما پایمال میشه. نگذارن که خون شهدا پایمال شود، نگذارن که بعضی خصومت هایی را که بعضی ها دامن میزنه باعث شود که ما از امو داعی عدالت خواهی و حق طلبی خود فاصله بگیریم و حکومت هم خواه نمی هست و اگر ما فاصله گرفتیم عاملین قضیه مجازات نمیشه. همگی هم صدا یادتان باشه، قضیه بهسود قضیه نه قومی هست، نه قضیه سمتی و نه تنها قضیه متعلق به بهسود. این قضیه حق طلبانه ملی هست که همگی فعلا با ما و شما هم صدا شده. تشکر از همه شما. در پایین بازم اشاره میکنم هیئت امروز بهسود رفتن و از برخی بزرگان ما از جمله جنرال مراد هم به بامیان رفت، از اونجا به بهسود میرن و قرار است که قضیه بررسی شود و ما یک آوازه ها هم شنیدیم، نمیفهم که واقعیت داره یا نداره. گپ است که هیئت هم بعد از بررسی ها در صورتی که قماندان امنیه ملامت دانسته شود این را برکنار میکنه، قطعا ملامت که هست، ولی ما امیدوار هستیم که امیر هیئت همه جانبه بررسی بکنه و فعلا هم در بهسود وضعیت کاملا آرام هست. مردم هم از سراسر افغانستان با ما هم صدا هست، هم دل هست و خواهان بررسی قضیه. مردم هم به رخاد بهسود رفتن تا قضیه را بررسی بکنه تا هیئت هم امو حقایق بالاخره بتونه برملا بکنه و کدام جل و تزویر نشود. موضوع دیگه ای که بر دوستان میگم، شاید ممکن است که دوسیه سازی هم در اینجا صورت گرفته باشه، مدت زیاد را برای مردم اجازه داده نشد که شهدا و زخمی ها را انتقال بده. یک شب کامل اینا در نزد پلیس ماندن و ممکن است که دوسیه سازی های هم شده باشه. ما امیدوار هستیم که فقط عدالت تامین شود. تشکر از همه شما دوستان عزیز. خدا نگهدارتان.